خدا. دوستان سلام، به کانال نانسی خوش اومدید. خوشحالم که باز یه آموزش رو دارم با شما به اشتراک میذارم. همینطور که میبینید لباس امروزمون هم لباس سرهمی مدل ستاره با طرح خرگوش هست که به درخواست بسیاری از شما دوستان بود که تصمیم گرفتم این لباس هم برای شما ببافم. یه لباس بسیار ساده و زیبا که میتونید برای سایزهای مختلف ببافید. میتونید به صورت قسمت‌های آستین و شلوار رو به صورت باز ببافید، میتونید به صورت بسته ببافید. و سایزی که امروز میبافیم سایز یه بچه 3 ماهه تا 6 ماهه هست. از کانوای آلیز بیبی استفاده کردم. یک کلاف و نصفی برای این سایز استفاده کردم و با قلاب شماره 3 هم بافتم. خب قلاب شماره 3 بافتم. توی کانال این 4مین لباس مدل ستاره هست دوستان. 3 مدل دیگه هم توی کانال هست که میتونید اونا هم ببینید. اگر حین باف مشکلی داشتین، سوالی داشتین، میتونید برام کامنت بذارید. با کمال میل پاسخگوی شما هستم. ممنون میشن که ویدیوها رو لایک کنید و برای اینکه دوستان بیشتری بتونن از آموزش استفاده کنن، آموزش ها برای دوستانتون هم ارسالش کنید. خب بریم سراغ آموزش. من دارم از کانوای آلیز بیبی استفاده می کنم و قلاب شماره 3. برای شروع کار نخو محکم می کنم روی قلاب و 5 تا زنجیره می زنم. 1 2 3 4 و 5. زنجیره ابتدایی رو با زنجیره انتهایی بست می زنم به این شکل. ببینید الان ما یک حلقه داریم. برای شروع کار 2 تا زنجیره میزنم، نخو میندازم پشت قلاب و درون این حلقه 10 تا پایه بلند میبافم. یک 2 3 4 5. خب 5 تا پایه بلند زدم، 5 تا دیگه هم میزنم. درون حلقه 10 تا پایه بلند دارم. خب توی این قسمت ببینید ما ابتدای کار 2 تا زنجیره زدیم. این 2 تا زنجیره جزء پایه های ما حساب نمیشه و میایم بالا روی این گندمی اولین پایه بلندمون بست میزنیم به این شکل. خب برای شروع کار ببینید باز این قسمت 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا زنجیره اصلا جزء پایه های ما حساب نمیشه و برای شروع کار هست. خب میرم روی پایه بعدی، این گندمی بالای بافتو میگیرم و روی سر هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند میبافم. توی رج اول ما 10 تا پایه داشتیم. توی رج دوم تعداد پایه های ما 20 تا پایه هست، چون روی سر هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند میبافیم. به این شکل. الان ببینید روی سر هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند بافتم و تا انتها کار تکرار می کنم که در انتها ما تعداد 20 تا پایه بلند داریم. باز به انتهای رج رسیدم. این قسمت روی گندمی پایه اول بست می زنیم به این شکل. حالا این گرد بافیه دوستان. توی رج بعدی باز کارمون رو با 2 تا زنجیره شروع می کنم و الان یک پایه رو به صورت یک پایه بلند می بافم به این شکل. گفتم این 2 تا زنجیره جزء پایه های ما نیست. این پایه رو به صورت تکی بافتم. پایه بعدی به صورت 2 تا پایه بلند، یعنی توی این رج یک در میون به تعداد پایه های ما اضافه میشه به این شکل. ببینید نخو میندازم پشت قلاب. الان پایه بعدی ببینید بافت ما هم از این گندمی بالای بافت هست. به صورت یک پایه بلند میبافم و پایه بعدی به صورت 2 تا پایه بلند. 1
و 2. خب توی این رشت تعداد پایه های ما باید برسه به 30 تا پایه بلند. خب این بافت رو ادامه میدیم تا انتها میبافیم. باز به انتهای رج رسیدم. یک پایه رو به صورت تکی بافتم و یک پایه رو به صورت دوتایی تا انتها. الان توی رج سوم 30 تا پایه بلند داریم. باز روی گندمی پایه اول بست میزنم. رج چهارم باز با 2 تا زنجیره شروع میکنم. توی رج چهارم 2 تا پایه رو ببینید، این 2 تا پایه رو به صورت تکی میبافم. این حالت گردبافی دوستان. پایه دوم هم به صورت تکی میبافم. ببینید 2 تا پایه به صورت تکی بافتم. الان پایه سوم به صورت دوتایی میبافم. ببینید خودش مشخصه دیگه. این پایه های دوتایی تا انتها روی سر همدیگه قرار میگیره به این شکل. ببینید این پایه به صورت دوتایی هست، پایه قبلیش هم دوتایی و تا انتها این پایه های دوتایی ما باید روی سر همدیگه قرار بگیره. باز این قسمت 2 تا پایه رو به صورت تکی می بافم. الان ببینید پایه بعدی باید به صورت دوتایی بافته بشه. 1 و پایه دوم. خب رج چهارم به این شکل بافته میشه. 2 تا پایه به صورت تکی و 1 پایه رو به صورت دوتایی می بافیم و تا انتها ادامه میدیم. رج چهارم تا انتها بافتم. به انتها که رسیدم باز این قسمت بست میزنم. توی رج چهارم تعداد پایه های ما 40 تا پایه هست. توی هر رج 10 تا پایه به تعداد پایه های ما اضافه میشه. به چه خاطر؟ چون که ما پایه های ابتدایی ما 10 تا پایه بلند توی این حلقه ابتدایی زدیم. بنابراین توی هر رج 10 تا پایه به تعداد پایه های ما اضافه میشه. این تعداد پایه هایی که اضافه میشه بستگی داره که این تعداد پایه های ابتدایی شما چقدر باشه. حالا اگر توی این پایه ابتدایی تعداد پایه های شما 5 تا باشه، توی هر رج 5 تا پایه به تعداد پایه های شما اضافه میشه. اگر 10 تا باشه، توی هر رج 10 تا پایه به شما پایه های شما اضافه میشه و اگر 15 تا باشه یا هر تعداد پایه‌ای که توی این قسمت ابتدا پایه ها زدین، توی هر رج همون تعداد پایه برای شما اضافه میشه. خب این پایه من این رج 10 تا پایه داشتم، 20 تا، 30 تا، 40 تا. حالا رج پنجم رو که میخوام شروع کنم، تعداد پایه های ما باز 10 تا به تعداد پایه هامون اضافه میشه و میرسه به 50 تا پایه. حالا رج پنجم به این شکل میبافیم. 3 تا پایه رو به صورت تکی می بافیم. ببینید 3 تا پایه رو که به صورت تکی بافتیم، الان می رسیم به این پایه های دوتایی ما. این پایه های دوتایی رو باز به صورت دوتایی می بافیم. گفتم تا انتها شما هر تعداد رجی رو که ببافین، این پایه های دوتایی شما روی سر همدیگه قرار داره. خب این بافت رو اینقدر ادامه میدیم تا به پهنای مورد نظرمون برسیم. من این بافت رو ادامه دادم و الان تعداد پایه هایی رو که من توی آخرین رج دارم تعداد 110 تا پایه هست. یه توضیحی که من باید بدم این که ستاره ما 5 تا پر داره. خب باید تعداد پایه های ما بر 5 بخش پذیر باشه. شما اگر ابتدای کار اون تعداد پایه‌ای رو که میزنید بر 5 بخش پذیر باشه، تا انتها هر تعداد رجی رو که ببافین به انتها که رسیدین همون تعداد پایه بر 5 بخش پذیره. حالا من توی رج اول 10 تا پایه زدم، توی هر رج هم 10 تا پایه به تعداد پایه های ما اضافه میشه. رج اول 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100 و 110. یعنی توی این رج آخر من 110 تا پایه دارم. اینو حتما توجه کنید دوستان. شما اگر خواستین یه بافتی رو انجام بدین که بر یک عدد مشخصی بخش پذیر باشه، به صورت گرد بافی میبافین، این قسمت تعداد پایه هایی رو که توی حلقه ابتدایی میزنید باید مضرب اون عددی باشه که شما در انتها میخواین اون تعداد پایه رو داشته باشین. خب من میخوام مضرب عدد 5 باشه، بنابراین توی این حلقه ابتدایی 10 تا پایه زدن که بر 5 بخش پذیره. این یه توضیح کلی بود. خب الان من پایه هامون رسوندم به
110 تا پایه. اگر توجه کنید این خطهایی که افتاده روی بافتم، ببینید این خطهایی که افتاده همون پایه های دوتایی ما هست که تا انتها روی سر همدیگه قرار میگیره و به این شکل نشون داده میشه. خب حالا این بافتی رو که من انجام دادم پهناش 20 سانتی متر هست. میخوام پهنای بافتم یه خورده پهن‌تر باشه، برسه تقریبا به 24 یا 25 سانتی متر و همین که من پرهای ستاره رو مشخص کنم، یعنی 5 تا پر ستاره برای من مشخص باشه. خب توی این قسمت حالا من نخم تموم شده بود، نخ و کات کردم. توی این قسمت روی یکی از پایه ها باز نخ و بست میزنم به این شکل. 3 تا زنجیره میزنن که یک پایه حساب میشه. خب من گفتم تعداد 110 تا پایه دارم. برای تقسیم بر 5 که بکنیم 110 تا پایه میشه 22 تا پایه که برای هر قسمت از پرهای ستاره ما 22 تا از این پایه ها در نظر میگیرم. خب پایه اول که همون 3 تا زنجیره هست، حالا میام روی پایه بعدی به صورت پایه بلند میبافم. پایه دوم، پایه سوم، پایه چهارم. خب من این بافت رو ادامه میدم که تعداد 22 تا پایه بافته باشم. ببینید من 22 تا پایه رو بافتم. این اولین پر ستاره ما هست. خب پایه 22 رو که بافتم این قسمت یک زنجیره میزنم و باز از روی پایه بعدی شروع میکنم به بافت و باز 22 تا پایه دیگر رو میبافم برای پر دوم ستاره. ببینید اینجا مشخص هست. میخوام پرهای ستاره برای من مشخص باشه. این پر اولش هست، یک زنجیره زدم و باز این قسمت 22 تا پایه بلند میبافم. باز دوباره شبیه اینجا یک زنجیره میزنم و 22 تا پایه بلند بعدی رو میبافم و تا انتها این کار تکرار میکنم که 5 تا پر ستاره برای من مشخص باشه. ببینید من این بافت رو ادامه دادم و هر 22 تا پایه‌ای رو که زدم با یک تک زنجیره با قسمت بعدی مشخص کردم به این شکل. الان 5 تا پر ستاره برای من مشخص هست. اگر دیدین یه خورده داره جمع میشه اصلا نگران نباشید. قسمت شلوار و آستین رو که میخوایم ببافیم این بافت باز میشه. خب توی این قسمت 22 تای انتهایی که بافتم این قسمت یک زنجیره میزنم و الان روی سومین زنجیره از پایه اول بست میزنم. ببینید 1 2 3. خب قسمت پر پنجم هم مشخص شد. حالا من میخوام یک رج دیگه ببافم چون هنوز به اون پهنای مورد نظرم نرسیدم. خب برای این کار این قسمت باز کارمو با 3 تا زنجیره شروع میکنم و الان روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم تا برسم به اولین فاصله به این شکل. برای بافت هم این گندمی بالای بافتو میگیریم. روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم تا برسیم به این فاصله. به این فاصله که رسیدیم روی این فاصله تک زنجیره ابتدا میام 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره و باز 2 تا پایه بلند. به این شکل. خب بافت تکرار میشه. توی این قسمت باز روی سر هر کدوم از پایه ها پایه بلند میبافیم. از همین پایه اول کار شروع میکنم. پایه بعدی
باز پایه بعدی، باز روی سر پایه ها پایه بلند می بافیم. به این فاصله تک زنجیره که رسیدیم باز 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند و تا انتها این کار تکرار می کنیم که 5 تا پر ستاره به این شکل بافته بشه. بافت رو ادامه دادم، همه قسمت ها رو بافتم به این شکل. الان رسیدم به این فاصله آخر. خب توی این فاصله آخر هم همین کار رو میکنم. 2 تا پایه بلند میزنم، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه به این شکل. 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه. خب توی این قسمت روی سومین زنجیره از پایه اول بست میزنم. خب این از پر پنجم ستاره ما. گفتن که اگر احساس کردید یه خورده داره جمع میشه هیچ مشکلی نیست. زمانی که شما این تیکه رو کامل کردین و قسمت شلوار و آستین ها رو بافتین این باز میشه. خب الان اندازه میزنم ببینم این بافت برای من اندازش چقدر هست. ببینید شده 25 سانتی متر. حالا اگر شما برای سایز بزرگتر خواستین ببافین میتونید چند رج دیگه این بافت رو ادامه بدید. روی سر پایه ها پایه بلند میزنید. توی این قسمت گوشه ها که رسیدین 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه میزنید و نسبت به سایزی که میخواین ببافین پهنای این موتیف رو میبافین. خب برای من همین مقدار کافیه. حالا ما یک موتیف داریم که 5 تا پر داره. 2 تا از این پرهاش میفته برای قسمت شلوار، 2 تا از این پرهای روبرو میفته برای قسمت آستین و یکی از این پرها میفته برای قسمت کلاه. خب اول من میخوام این قسمت شلوار رو کاملش کنم. این قسمت نخ و کات میکنم چون باید بافت ما از وسط این بافت این 2 شاخه ما شروع بشه، یعنی بافت از اینجا شروع بشه. این قسمت بست انتهایی که زدم یک زنجیره میزنیم و نخو کات میکنم. به این شکل. خب حالا این قسمت وسط این بافت من میام نخو بست میزنم، 3 تا زنجیره میزنم که 1 پایه حساب میشه و الان گوشه به گوشه برای پر اول پایه بلند رو میبافم. از این گوشه که من نخو بست زدم تا این گوشه روی سر هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافم. این پایه اول که وسط این بافت 2 شاخه ما هست و از اولین پایه ببینید از اولین پایه شروع میکنم به زدن پایه بلند. هر تعداد پایه ای رو که توی این قسمت داریم به صورت پایه بلند میبافیم. به این شکل پایه ها رو میبافیم. این نخهای اضافی هم پشت بافت با بافت میبافیم که مخفی بشه. الان میبینید پایه ها رو میبافم تا برسم به این گوشه. این تعداد پایه رو از این گوشه تا این گوشه بافتم. خب من میخوام اولین پاچه شلوار رو کاملش کنم. 1 رج پایه ها رو به صورت پایه بلند بافتم. 3 تا زنجیره میزنم، بافت رو برمیگردونم. همون تعداد پایه ای رو که داشتم باز به صورت پایه بلند ثابت میبافم. ببینید این قسمت روی سر هر کدوم از پایه ها به صورت پایه بلند تا انتها میبافم. پایه ها رو میبافم تا برسم به انتها. همون تعداد پایه رو تا انتها بافتم. خب الان 2 رج من این تعداد پایه رو بافتم. برای رج سوم 3 تا زنجیره میزنم، بافت رو برمیگردونم. حالا از رج سوم چون میخوایم
پر ستاره ما شکل بگیره، پایه اول رو که بافتیم، ببینید این 3 تا زنجیره روی پایه اول قرار داره و پایه اول حساب میشه. این پایه دوم و سوم با هم به صورت پایه بلند نیمه میبافم و با هم یکی میکنم. نخو میندازم پشت قلاب، از بالای پایه نخ میگیرم، ببینید یک مرحله از پایه بلند رو میبافم. باز میرم روی پایه بعدی هم به صورت پایه بلند نیمه میبافم و الان این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنم. ببینید این 2 تا پایه تبدیل شد به یک پایه. حالا توی این قسمت روی سر همه پایه هایی رو که دارم به صورت پایه بلند میبافم. خب و این بافت رو ادامه میدم تا برسم به این 3 تا پایه انتهایی. به انتها که رسیدم، باز این 2 تا پایه باید با هم دیگه یکی بشه. ببینید پایه رو به صورت پایه بلند نیمه میبافم، این پایه هم به صورت پایه بلند نیمه میبافم و با هم دیگه یکی میکنم و روی این پایه ابتدایی هم یک پایه بلند میبافم به این شکل. خب توی این رج یک پایه از ابتدا و یک پایه از انتها از تعداد پایه های ما کم شد. خب حالا توی رج بعدی ما هیچ پایه‌ای کم نمی کنیم، تمام پایه ها رو به صورت ثابت می بافیم. پایه ها رو که می خوایم توی این رج ببافیم، این گندمی بالای بافت، ببینید گندمی بالای بافت رو بگیرید به صورت پایه بلند می بافیم. باز پایه بعدی گندمی بالای بافت رو بگیرید و ببافید بدون اینکه هیچ پایه‌ای توی این رج کم بشه. همون تعداد پایه‌ای رو که دارین به صورت ثابت تا انتها میبافید. پایه ها را به صورت کامل تا انتها بافتم. برای شروع رج بعدی 3 تا زنجیره میزنم، بافت رو برمیگردونم. توی این رج باز باید از تعداد پایه ها کم بشه. ببینید پایه اول رو که بافتم. خب حالا این 2 تا پایه باز با همدیگه یکی میشه. این شکل به صورت پایه بلند نیمه میبافم و با هم یکی میشه به این شکل. حالا این قسمت این تعداد پایه رو میبافم به انتها که رسیدم. در انتها باید 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی کنم تا انتها ببافیم. ببینید به انتها که رسیدم، باز این 2 تا پایه به صورت پایه بلند نیمه میبافم و با هم یکی میکنم و پایه انتهایی که به صورت پایه بلند بافته میشه. توی این رج هم یک پایه از ابتدا و یک پایه از انتها باز کم شد. حالا رج بعدی باز به صورت ثابت پایه ها رو میبافیم، یعنی توی این رج باز پایه ها رو به صورت ثابت میبافیم، هیچ پایه‌ای کم نمیشه. برای بافت شلوار، چون قسمت شلوار یه خورده از قسمت آستین میخوام بلندتر باشه، یک رج رو از تعداد پایه ها کم میکنم و یک رج همون تعداد پایه رو که دارم به صورت پایه بلند میبافم و این بافت رو ادامه میدم تا به اندازه، ببینید اینقدر این بافت رو ادامه میدم، از تعداد پایه ها کم میکنم که پهنای این قسمت به اندازه 1/2 دور مچ پا برسیم که برای 1/2 دور مچ تقریبا عددی بین 7 تا 8 سانتی متر هست برای سایز 3 تا 6 ماهه. حالا من یک رج از تعداد پایه ها کم می کنم، یک رج پایه ها به صورت ثابت می بافم و این بافت رو ادامه میدم تا این قسمت به اندازه 1/2 دور مچ که همون 7 تا 8 سانتی متر هست برسم. خب ببینید من قسمت شلوار رو کاملش کردم. ابتدا 2 رج به صورت ثابت بافتم، از رج سوم از تعداد پایه ها کم کردم، یک رج از تعداد پایه ها کم کردم و یک رج پایه ها رو به صورت کامل بافتم و این بافت رو ادامه دادم تا الان این قسمت 12 تا پایه برای من باقی مونده و این قسمت باید گفتم که 1/2 دور مچ باشه. خب الان اندازه میزنیم. بلندی شلوار تقریبا
17 سانتی متر هست. خب که این اندازه برای من خوبه. حالا اگر شما این قسمت به اندازه دور مچ رسیدیم ولی بلندی شلوار بافته نشده، توی این قسمت همین تعداد پایه‌ای رو که دارین ادامه میدین تا بلندی شلوار بافته بشه. یا اگر شما توی یکی از این رچ ها مثلا این قسمت احساس کردید بلندی شلوار بافته شده اما اینجا هنوز به اندازه 1/2 دور مچ نرسیدید، میتونید رج ها رو به صورت هر رج از تعداد پایه ها کم کنید که به این اندازه برسید. به این شکل شما باید طوری ببافید از تعداد پایه ها کم بشه، بلندی شلوار بافته بشه و این قسمت به اندازه 1/2 دور مچ برسید. این قسمت تقریبا 7 سانتی متر باید باشه. خب 7 یا 8 سانتی متر به این شکل که 7 سانتی متر این قسمت برای شما باقی بمونه. حالا ببینید من 2 قسمت شلوار رو بافتم به این روشی که گفتم. 2 پاچه شلوار رو کاملش کردم. حالا رسیدم به قسمت آستین. چون قسمت آستین باید یکم از قسمت شلوار کوتاه‌تر باشه، این قسمت گوشه به گوشه من تعداد پایه ها رو بافتم. ببینید توی هر گوشه، توی هر قسمت باید تعداد پایه ها با هم برابر باشه. من توی این قسمت 28 تا پایه ابتدا داشتم، توی تمام قسمت ها ابتدای بافت باید همون تعداد 28 تا پایه داشته باشم. گفتن که برای قسمت آستین گوشه به گوشه من پایه ها رو همون تعداد که داشتم 2 رج بافتم. از رج سوم توی قسمت آستین از تعداد پایه ها کم میکنم. برای بافت رج سوم ابتدا 3 تا زنجیره میزنم و این قسمت. خب برای قسمت آستین ببینید 2 تا رج رو به صورت کامل پایه ها بافتم. از رج سوم شروع میکنم به کم کردن پایه ها. به این شکل ابتدای بافت 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم، پایه ها رو میبافم. در انتها این 2 تا پایه رو هم با هم دیگه یکی میکنم. پایه ها رو بافتم، به انتهای رج که رسیدم انتها باز این 2 تا پایه با هم دیگه یکی میشه. به این شکل 2 تا پایه به صورت نیمه میبافم و با هم یکی میکنم و پایه آخر به صورت پایه بلند میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، بافت و برمیگردونم. حالا برای قسمت آستین گفتن که چون قسمت آستین میخوایم از قسمت شلوار کوتاه‌تر باشه، توی هر رج از تعداد پایه ها کم میکنیم. توی این رج هم 2 تا پایه ابتدایی، ببینید این گندمی بالای بافت رو میگیریم، 2 تا پایه اولی با هم دیگه یکی میکنیم. به این شکل پایه ها رو میبافیم. به انتها که رسیدیم باز این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنیم و توی هر رج از تعداد پایه ها کم میکنیم که بلندی آستین بافته بشه و همچنین انتهای آستین به اندازه 1/2 دور مچ که همون 7 سانتی متر هست برسیم. خب من قسمت آستین رو بافتم، توی هر رج از تعداد پایه ها کم کردم. این قسمت بلندی آستین برای من تقریبا شده 14 سانتی متر و گشادی این قسمت هم برای من 7 سانتی متر هست. خب این قسمت 12 تا پایه برای من باقی مونده. حالا قسمت بلندی آستین شده 14 سانتی متر، قسمت شلوار شده 17 سانتی متر، یعنی قسمت شلوار 3 سانتی متر بلندتر از قسمت آستین هست. 2 تا آستینا رو بافتم، قسمت شلوار هم 2 تا قسمت‌های شلوار کامل کردم، رسیدم به قسمت کلاه. ببینید برای قسمت کلاه گوشه به گوشه این تعداد پایه‌ای رو که دارم، من تعداد پایه ها رو به بلندی کلاه که به اندازه 18 تا 20 سانتی متر بلندی کلاه رو من میبافم. خب این قسمت تقریبا 17 سانتی متر، حالا بین 17 تا 20 سانتی متر بلندی کلاه رو میبافیم. توی قسمت کلاه دیگه هیچ پایه‌ای کم نمیشه و این تعداد پایه رو به بلندی کلاه میبافیم. خب حالا ما باید 2 تا تیکه داشته باشیم از این موتیفی که بافتم. خب این هم تیکه دوم، این قسمت آستین روی آستین، قسمت شلوار هم به روی هم دیگه قرار میگیره. حالا ببینید برای تیکه دوم من یکی از آستین ها رو نبافتم. خب تیکه آستین، یکی از آستین ها رو جاش خالیه. قسمت کلاه هم این قسمت رویه لباس ما، قسمت کلاه هم که یقه لباس قرار میگیره، هیچ بافتی روش انجام نمیده.
نمیگیره. برای قسمت پشت ما 2 تا آستین ها و قسمت شلوار رو کامل میکنیم و همچنین قسمت کلاه. اما برای قسمت روی یکی از آستین ها رو کامل میکنیم و 2 تا از شلوارها. قسمت آستین یکی از آستین ها رو چون این قسمت میخوام دکمه بخوره، این قسمت آستین رو جدا میبافم. حالا قسمت آستینی که جدا میبافیم به چه شکل هست؟ شما به اندازه این گوشه تعداد پایه‌ای رو که دارین شما زنجیره میزنید به اضافه 1. برای من 28 تا پایه هست توی هر گوشه، من 28 تا زنجیره به اضافه 1 میشه 29 تا زنجیره، یعنی باید به اندازه این قسمت باشه. حالا این تعداد زنجیره رو 1 رج من روش پایه کوتاه میبافم. به چه خاطر میگن که 1 زنجیره اضافه بزنید؟ چون زنجیره آخری روی قلاب هست و بافته نمیشه. وقتی این زنجیره روی قلاب هست، ما این قسمت 28 تا زنجیره داریم. روی هر کدوم از زنجیره ها 1 رج پایه کوتاه می بافم. خب ببینید من آستین رو بافتم، 1 رج پایه کوتاه بافتم. بعد از 1 رج پایه کوتاه هر بافتی رو برای قسمت آستین انجام دادیم برای این هم انجام میدیم. 2 رج پایه ها رو به صورت پایه بلند بافتم و از رج سوم از تعداد پایه ها کم کردم که بلندی آستین بافته شده و این قسمت هم اندازه دور ماچ به این شکل. ببینید به این شکل به روی این آستین قرار میگیره که این گوشه ها بست میخوره و این قسمت باز میمونه برای دکمه خور لباس ما. خب حالا ما تیکه ها رو بافتیم، 2 تا تیکه رو گوشه به گوشه دقیق میذاریم روی همدیگه به این شکل و دور تا دور رو این قسمت های آستین، این قسمت های شلوار، همه قسمت ها رو دقیق میذاریم روی همدیگه و دور تا دور رو ما بست میزنیم که این 2 تا تیکه به همدیگه بست بخوره. خب حالا این قسمت آستین هم هیچ فرقی نمیکنه، این 2 تا تیکه رو به این قسمت گوشه به گوشه روی همدیگه قرار میدیم و 2 طرفش رو بست میزنیم. خب حالا من این قسمت نخو این گوشه بست میزنم که به چه شکل باید این گوشه ها رو، این تیکه ها رو به همدیگه روی همدیگه بست بزنیم. حالا قسمت کلاه هم میرسیم که بعد کاملش میکنیم. نخو به این گوشه بست میزنم، این قسمت ابتدا 2 تا زنجیره میزنم و کنارش 2 تا پایه بلند. حالا ما توی آموزش‌های قبلی 3 مدل از این لباس طرح ستاره رو بافتیم کامل. حالا بازم اینجا من کامل این بست ها رو برای شما میگم، هر جاشم مشکل داشتین برام کامنت بذارین، با کمال میل پاسخگوی شما هستم. خب 2 تا زنجیره زدم، 2 تا پایه بلند کنارش، توی پایه بعدی 1 پایه کوتاه میزنم، باز میام توی پایه های بعدی این 2 تا تیکه رو با هم دیگه میگیرم، ابتدا 1 پایه کوتاه میزنم، 2 تا زنجیره و کنارش 2 تا پایه بلند، 1 و 2. بافت تکرار میشه، میریم توی خونه بعدی، این قسمت 2 تا تیکه رو با هم دیگه میگیریم، 1 پایه کوتاه میزنم، باز میرم توی خونه بعدی 2 تا تیکه رو با هم دیگه میگیرم، ابتدا 1 پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند کنارش. حالا اگر شما روش بهتر یا قشنگتری برای بست زدن داشتین میتونید از روش خودتون استفاده کنید. خب توی خونه بعدی پایه کوتاه میزنم، پایه بعدی باز پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه کنارش. بابت سر و صدا هم معذرت میخوام، توی هوای آزاد کنار جاده از این مشکلات هست دیگه. خب توی پایه بعدی باز به همین صورت بافت تکرار میشه، 2 تا پایه کنارش. تکرار میکنم و در انتها باز 1 پایه کوتاه. ببینید به این شکل این 2 تا تیکه به همدیگه بست میخوره. خب شما اون قسمت هایی که باید بست بخوره، این گوشه ها، این قسمت آستین و قسمت شلوار، این قسمت ها رو دور تا دور با این بستی که گفتم به هم دیگه بست میزنید. حالا این قسمت شلوار
شما نصف این قسمت شلوار رو بست میزنید، نصف دیگرش بست نمیزنید، برای اینکه میخواین این قسمت یه خورده آزادتر باشه و اینکه بچه میخواد بپوشه اذیت نشه. حالا شما این بست ها رو بزنید، این قسمت آستین هم روی همدیگه قرار میدیم و این دو طرف بست میخوره. بست رو انجام میدیم تا بعد برسیم به این قسمتی که باید قسمت کلاه رو کامل کنیم و قسمت های پنجه و گوش و صورت خرگوش. خب من دور تا دور این بست ها رو زدم و دو تا تیکه به همدیگه بست خورده. این قسمت شلوار هست، ببینید این قسمت شلوار رو من به صورت بسته بافتم و این قسمت هنوز باز هست که به شما نشون بدن که به چه صورت میتونیم این انتهای شلوار رو به این شکل ببندیم. خب این هم از قسمت آستین، شما میتونید هم به صورت بسته و هم اینکه به صورت باز این لباس رو داشته باشین. اگر خواستین که به صورت باز باشه این قسمت، شما میتونید انتهای آستین یا انتهای پاچه شلوار رو کشباف بزنید و اگر خواستین به صورت بسته باشه به این شکل میبافین. خب الان من این قسمت رو برای شما انجام میدم که به چه شکل انتهای آستین و پاچه شلوار رو به این شکل میبندیم. خب بعد از اون هم من کلاه رو میبافم. حالا من این شلوار رو ببینید انتهاشو میخوام ببندم. این قسمت انتها که رسیدم نخو بلندتر کات کردم و الان این نخو از تک تک این گندمی بالای باف به این شکل رد میکنیم. ببینید از تک تک این بافت ها میتونید به وسیله سوزن هم این کار رو انجام بدید. به این شکل تا انتها این کار انجام میدید. خب دور تا دور رو از این گندمی بالا نخو رد میکنم. خب نخو من از همه پایه ها رد کردم. به این شکل میکشین که انتهای شلوار بسته بشه. به این شکل ببینید و با دو تا کوک این قسمت نخو محکم میکنیم. به این شکل انتهای شلوار رو اگر خواستین بسته باشه به این شکل انتهای شلوار رو میبندیم. اگر خواستین کشباف داشته باشه هم انتهای خواستین باز باشه انتهای شلوار و همچنین انتهای آستین رو کشباف میزنید. خب ببینید حالا من بست و زدم. این قسمت حاشیه این قسمت میخوام باز باشه، یک رجو به وسیله پای کوتاه بافتن که مرتب بشه تا قسمت نیمه شلوار. ببینید من باز گذاشتم که این قسمت از لابلای این پایه ها میتونید به عنوان جادوگمه استفاده کنید. خب الان من میخوام کلاه رو ببافم. بلندی کلاه رو 20 سانتی متر بافتم. الان این قسمت باید کوک بزنم. رویه بافت رو به این شکل میذارم روی همدیگه و انتهای کلاه رو به همدیگه بست میزنم. این قسمت بالای کلاه پایه ها رو دو به دو با همدیگه به این شکل بست میزنم. حالا پایه بعدی پایه های روبرو رو میگیرم و بست میزنم به این شکل. باز پایه بعدی پایه بعدی و تا انتها این پایه های بالای کلاه رو به همدیگه بست میزنم. به این شکل برمیگردونم. خب الان این قسمت بالای کلاه به این شکل برمیگرده به روی کلاه. خب حالا این قسمت شما دور تا دور از این گوشه تا بیایم این گوشه
نخو به این گوشه بست میزنم و گوشه به گوشه با پای کوتاه میبافم. نخو بست میزنم به این گوشه کلاه، نخو بست زدم و توی این پایه ها هر کدوم 2 تا پای کوتاه میبافم. 1 و 2. ببینید میرم توی این قسمت بعدی، توی این قسمت هم 2 تا پای کوتاه میبافم به این شکل. حالا پایه بعدی کار تکرار میشه. این قسمت خب دور تا دورو تا این قسمت پای کوتاه می بافم. خب من پای کوتاه ها رو تا انتها بافتم. الان برای اینکه این قسمت روی کلاه ما و جلوی صورت بافته بشه، من به صورت رفت و برگشت چند رج پای بلند می بافم که این قسمت جلوی کلاه هم بافته بشه. به انتها که رسیدم این قسمت 3 تا زنجیره میزنم و بافت و برمیگردونم و الان روی تمام این پای کوتاه هایی که بافتم و پای بلند میزنم به این شکل. هر کدوم از پای کوتاه‌های رج قبل رو 1 پای بلند میبافم و این کار رو اینقدر ادامه میدم به صورت رفت و برگشت که جلوی کلاه هم بافته بشه. خب این از کلاه که من دور کلاه رو 3 رج با پای بلند بافتم و 2 رج پای کوتاه. اگر یه وقت شما احساس کردین که جلوی کلاه گشاد هست توی رج هایی که با پای کوتاه میبافین، در انتها هر چند پایه ای رو که بافتین، مثلا هر 5 پایه ای رو که بافتین 2 تا پایه رو با هم یکی کنین که از تعداد پایه ها کم بشه و این جلوی صورت یه خورده تنگ تر بشه. خب در انتها مونده برای این گوش های خرگوش و این قسمت. حالا برای این قسمت پنجه ها که به روش گردبافی هست، 1 حلقه جادویی 10 تا پای متوسط درون حلقه جادویی زدم و دورش رو با رنگ دیگه روی هر پایه 2 تا پایه کوتاه بافتم، یعنی توی رج دوم 20 تا پایه کوتاه داشتم. برای این حلقه ها و این دایره های کوچیک 1 حلقه جادویی در ابتدا 12 تا پایه متوسط بافتم و رج بعد 6 تا پایه متوسط بافتم و در رج بعد 12 تا پایه کوتاه. اینها به روش گردبافی هست. برای این صورت خرگوش هم 1 حلقه جادویی در ابتدا 10 تا پایه بلند بافتم، رج دوم تبدیل شده به 20 تا، رج سوم تبدیل شده به 30 تا و رج چهارم تبدیل شده به 4 تا پایه بلند. به روش گردبافی این صورت خرگوش رو بافتم که اینها هم 1 حلقه جادویی و 6 تا پایه متوسط بافتم. حالا میمونه برای این پاپیون روی گوش و گوش های خرگوش. برای بافتن گوش هر چقدر شما دوست دارین گوش خرگوش بلند باشه، شما تعدادی زنجیره میزنین. زنجیره ها بین 12 تا 15 تا زنجیره. الان من 12 تا زنجیره زدم. خب رج اول از پایه سوم من پایه متوسط میبافم به این شکل. روی هر کدوم از این زنجیره ها 1 پایه متوسط میبافم. و این هم پایه آخر. خب 12 تا زنجیره زدم. الان برگشتم روی هر کدوم از زنجیره ها، از زنجیره سوم شروع کردم به بافت و الان 10 تا پایه متوسط دارم. توی این زنجیره آخر پایه آخری، پایه دهم رو که زدم 3 تا پایه دیگه هم میبافم. 1 2 و 3 به این شکل. خب الان برمیگردیم و این قسمت هم روی هر کدوم از پایه ها پایه متوسط میبافیم. این قسمت هم هر تعداد پایه‌ای رو قسمت اول بافتیم، این قسمت هم باید ببافیم. من 10 تا بافتم، الان این قسمت هم باید 10 تا ببافم. پایه اولو درون خود حلقه میزنم چون این زنجیره دهم بود و الان این قسمت پایه ها رو تا انتها میبافم.
پایه ها رو که تا انتها بافتم، این قسمت یک زنجیره میزنم و بافتو برمیگردم و الان این پایه ها هر کدوم به صورت پایه کوتاه میبافم. خب به این بالا که رسیدیم، روی سر هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه کوتاه میزنم. چهار تا پایه این قسمت توی این حلقه آخری دارم، روی سر هر کدوم 2 تا پایه میزنم. به این شکل 8 تا پایه کوتاه شد و این قسمت تا انتها پایه ها رو میبافم، روی سر هر کدوم یکی تا انتها. خب تا انتها پایه ها رو بافتم، در انتها نخ و کات میکنم به این شکل. خب ما باید 2 تا از اینو ببافیم، 2 رنگ. ببینید این روی همدیگه قرار میگیره به این شکل. خب برای که این 2 تا تیکه به هم بست بخوره و این رنگ خاکستری یکم بزرگتر از رنگ صورتی باشه، ابتدا از این قسمت ابتدا 2 تا تیکه رو میذاریم روی همدیگه و این قسمت نخ و بست میزنم. نخ و بست زدم و الان این 2 تا تیکه رو با هم میگیرم، میبافم. باز حالا برای اینکه مشخص نشه به روی صورتی، ببینید رنگ صورتی این گندمی بالای بافت، این نخ پشتیشو میگیرم، ولی نخ رنگ خاکستری گندمی بافت و 2 تاش میگیرم و به صورت پایه کوتاه میبافم. باز پایه بعدی از گندمی نخ پشتی رو میگیرم، برای خاکستری 2 تاشو میگیرم. خب باز پایه بعدی، چند تا پایه رو به این شکل میبافیم. حالا من چند تا پایه رو میبافم و پایه بعدی. خب تا این قسمت حالا من 5 تا پایه رو 2 تا تیکه با هم بافتم. حالا بقیه رو ببینید، پایه خاکستری رو خودش به تنهایی میبافم به این شکل. حالا این قسمت پایه های 2 تایی که رسیدم، توی این قسمت باز روی سر هر پایه 2 تا پایه میزنم به این شکل. پایه بعدی، هر تعداد پایه رو داشتین این قسمت به صورت 2 تایی میبافیم. پایه بعدی، و پایه بعدی، پایه بعدی. خب حالا این قسمت ما توی این قسمت 5 تا پایه رو با هم بافتیم. حالا این قسمت 1 2 3 4 5. حالا این پایه ها رو من به صورت تکی می بافم، یعنی رنگ خاکستری خودش رو می بافم و 5 تا پایه انتهایی باز 2 تا تیکه رو با هم دیگه می بافم به این شکل. 1 2 3 4 5. حالا 2 تا تیکه رو میذارم روی هم دیگه و باز این کار تکرار میکنم. رنگ صورتی نخ پشتی از گندمی رو میگیرم و خاکستری رو 2 تا نخش رو میگیرم و تا انتها این 2 تا تیکه رو با هم دیگه میبافم. و این هم پایه آخر. یک زنجیره و نخ یه خورده بلندتر کات میکنم. الان ببینید رنگ خاکستری یه خورده بزرگتر شده. حالا این قسمت به این شکل پایین این قسمت رو میگیریم و با نخ و سوزن این قسمت یه بست میزنم. خب با نخ و سوزن به این حالت بهش حالت میدم، این قسمت یک بست میزنم و با نخ و سوزن به روی لباس بستش میزنم به این شکل. حالا اگر شما خواستیم بزرگتر باشه، بلندتر باشه، تعداد زنجیره ها رو بیشتر میزنیم. خب این از گوش. من با نخ و سوزن این گوش ها رو به روی لباسم بست زدم. خب برای این قسمت پاپیون 10 تا زنجیره زدم و 8 رجو به صورت پایه کوتاه بافتم و قسمت وسط رو با نخ بستم و به این شکل یه پاپیون کوچیک برای روی گوش
بافتم. دیگه نکته خاصی نداره. امیدوارم که از آموزش راضی باشین، ببافین و از بافتش لذت ببرین. این قسمت هم که گفتم دکمه میخوره، هر تعداد دکمه ای رو که دوست داشتین میتونید این قسمت به روی آستین نصب کنید و از این حفره های لابلای بافت به عنوان جادکمه ازش استفاده کنید. امیدوارم که از آموزش راضی باشین. تا یه آموزش دیگه همه شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدار.